Good Anxiety یا اضطراب خوب عنوان کتاب خانم دکتر وندی سوزوکی، استاد دانشگاه نیویورک، که توجه من رو برای اولین بار وقتی که این عنوان رو دیدم خیلی جلب کرد و مشتاقانه و با ولع از لحظه آغاز تا پایانش رو به عنوان یکی از بهترین غذاهای روح خوندم. دوستان خوبم، سلام. من دکتر فرزانه بخشیان هستم و اینجا کانال موفقیتی به نام زندگیه. ویدیو حاصل تجربیات واقعی من در زندگی و همینطور تحقیقاتم در بین منابع مختلف از جمله منابع معتبر خارجی هستش. پس اگر شما هم دوست دارید که سطح آگاهیتون رو با من در زندگی افزایش بدین، ازتون دعوت میکنم کانال رو ساب کنید، زنگوله رو بزنید و از همراهی همیشگی کانال ما باشید. در بخش اولی کتاب خانم دکتر سوزوکی اضطراب‌ها رو به دو دسته طبقه بندی میکنه. اولیش اضطراب‌های کوچیک روزانه هستن، everyday stress، یعنی اضطراب‌هایی که ما در طول روز باهاشون مواجه میشیم، مثل شنیدن یه خبر بد یا یه نوتیفیکیشنی که روی گوشمون میاد یا یه تلفن نامناسب یا حتی مثلا پیچیدن یک ماشین توی خیابون جلوی ماشینمون. اضطراب‌هایی که ما در طول روز باهاشون دست و پنجه نرم میکنیم، حتی مثل این که کارهای روزانمون روی هم تلمبار بشه و انجام نشه، به ما حس اضطراب و استرس میده. دسته دوم اضطراب‌ها از نظر خانم سوزوکی اضطراب‌های مزمن هستن، یعنی اضطراب‌هایی که ما در طولانی مدت با اونها مواجه بودیم، یعنی زمان زیادی که ما با اونها دست به گریبان هستیم و اصلا هیچ جوری از زندگیمون حذف نمیشن، که متاسفانه در نهایت منجر به افسردگی، بیماری‌های روحی و به تبع اونها حتی ممکنه باعث ایجاد بیماری‌های جسمی در ما بشن. به اینجا که میرسیم با خودمون میگیم خب پس اضطراب که بد دیگه، حال ما رو در زندگی در هر نوعی که باشه بدتر میکنه. کجا ممکنه اضطراب خوب باشه؟ اضطراب که یه چیز منفی به حساب میاد. ولی خانم سوزوکی میگه که همین اضطرابی که همیشه به نظر ما ممکنه منفی باشه و چیز بدی باشه، چیزی بودی که باعث بقای انسان‌ها در طول میلیون‌ها سال شده. یعنی باعث حفظ زندگیشون شده یه جورایی. شما یک انسان غارنشین رو در نظر بگیرید، مثلا میلیون‌ها سال قبل. می اومده دم در غار، یه دفعه صدای شکستن یک شاخه درخت رو میشنیده. این صدای در چه کس اضطراب ایجاد میکرده، باعث میشده که ضربان قلبش بره بالا و بعد به این فکر کنه که آیا چه خطری ممکنه رو تهدید کنه و میتونه برای این خطره کاری بکنه برای دفاع از خودش، یعنی باهاش مقابله بکنه، یا بهتری که برای حفظ زندگیش فرار کنه تا جونش رو نجات بده. پس حس اضطرابی که در اون فرد ایجاد میشده در اون زمان بهش کمک میکرده که فکر کنه بهترین تصمیم برای حفظ جونش چیه، برای بقایش چی میتونه باشه. حالا با خودمون میگیم که خب این مال میلیون ها سال قبله دیگه، الان که ما غارنشین نیستیم که خطر جانی مثلا ما رو تهدید کنه، یه حیوان درنده یا یه چیزی. اما واقعیت اینه که الان هم دقیقاً مثل همون زمان ما مدام درگیر همین اضطراب‌هایی هستیم که دارن حالمون رو بد میکنن. اضطراب‌هایی که در طول شبانه روز مدام برای ما پیش میان، یعنی اضطراب‌های نوع اول که گفتم everyday stress هستن. و زمانی میتونه این اضطراب‌ها به ما کمک کنه و اضطراب خوب محسوب بشه که بتونیم اون اضطراب رو مدیریت کنیم و ازش به نفع خودمون استفاده کنیم. شما فکر کنید مثلا سر کارتون یک اشتباهی رو یا خطایی رو سهوا انجام میدین. خودتون زودتر از همه متوجه میشین. یک حس اضطراب و استرس به شما غلبه میکنه و در همون لحظه به این فکر میکنین که چجوری میتونم قضیه رو راستوریز کنم تا قبل اینکه کسی بفهمه اوضاع رو بهتر کنم. یعنی با تمام وجود سعی میکنین قضیه رو مدیریت کنین تا اگر بقیه متوجه شدن، رئیستون یا بقیه همکارتون متوجه شدن، به این بدی که الان اتفاق افتاده نباشه. پس این به بقای شما یه جورایی داره کمک میکنه. این میشه اضطرابی که شما تونستید مدیریتش کنین، به شما کمک کرده. متوجه منظورم میشین؟ اضطراب قابل مدیریت شدن
که به نتیجه خوبی ختم بشه و به شما کمک کنه میشه اضطراب خوب. نه اضطرابی که اصلا هیچ کاری براش نتونید بکنید، مدام باید دست به گریبان باشید و هی حالتون رو بدتر کنه و سطح زندگیتون رو کیفیتشو بیاره پایین‌تر. پس اضطرابایی که از نظر خانم سوزوکی قابل مدیریت شدن هستن بهشون میگن اضطراب خوب، اضطرابی که برای بقا به ما کمک میکنه. و حالا میاد یک سری تکنیکایی رو ارائه میده، میگه چجوری میتونیم اضطراب رو مدیریت کنیم تا بتونیم از اون به عنوان یک اضطراب خوب یاد کنیم. قبل از اینکه برم سراغ ارائه تکنیک ها، باید یک توی پرانتز یه مختصر چیزی رو راجع به سیستم عصبی بدنمون بهتون بگم. انسان‌ها یه سیستم عصبی در بدنشون وجود داره به نام سیستم عصبی خودمختار. مثل چی؟ مثل ضربان قلبمون یا مثل سیستم گوارشمون که ما درش هیچ دخالتی نداریم و ناآگاهانه اونا کار خودشون رو انجام میدن. یعنی ما تلاش نمیخواد بکنیم که مثلا قلبمون ضربانش حفظ بشه یا سیستم گوارشمون غذایی رو که خوردیم رو عبور بده و هضمش کنه در نهایت. پس دست ما نیستش. حالا سیستم عصبی ما، سیستم عصبی خودمختارمون خودش دو دسته هستش، اعصاب سمپاتیک و اعصاب پاراسمپاتیک. اعصاب سمپاتیک چی هستن؟ چیزهایی هستن که تحریک شدنشون باعث هوشیاری بیشتر بدنمون میشه، باعث آگاه شدن بیشتر بدنمون میشه. ضربان قلبمون رو میبرن بالا و بدن ما رو در حالت هوشیاری بیشتر قرار میدن. آگاهیمون میره بالا، مردمک چشمامون بزرگتر میشه. آماده باش، بدن در حالت آماده باش قرار میگیره. اعصاب پاراسمپاتیک دقیقاً برعکس اعصاب سمپاتیک هستن. یعنی زمانی که یک سری اتفاقات میفته در معرض یک سری کارها قرار میدیم خودمون رو به کنترل اعصابمون و آرامش بدنمون و اینکه در حالت مثلا رخوت قرار بگیره کمک میکنیم. مثل گوش کردن به یک موزیک یا مثل انجام مدیتیشن که به آرومتر شدن ما کمک میکنه. و حالا نمیشه بگیم که اعصاب سمپاتیک بهتره یا اعصاب پاراسمپاتیک. هر کدوم در جایگاه خودش کاربرد خودش رو داره و برای بدن لازمه. مثلا زمانی که شما قرار سر یک قرار مهم برین، یک جای کنفرانسی رو ارائه بدین و یک مسئله مهمی رو باش روبرو بشین، باید تکنیکایی رو استفاده کنین که به تحریک شدن اعصاب سمپاتیکتون بیشتر کمک کنه. چون در اون زمان که بدن شما در حالت رخوت قرار بگیره برای شما سودی نداره. و در مقابل یک سری تکنیکایی هستش که به تحریک شدن اعصاب پاراسمپاتیکتون کمک میکنه. یعنی که به شما کمک میکنه یک زمانی که لازم دارین به استراحت، یک زمانی که نیاز دارین در آرامش قرار بگیرین، کمکتون کنه که اون آرامش رو بیشتر به دست بیارین. پس این توی پرانتز بذاریم کنار. حالا بریم سراغ تکنیکایی که خانم سوزوکی ارائه میده که بتونیم اون اضطراب رو مدیریت کنیم تا بتونیم ازش به عنوان اضطراب خوب یاد کنیم. ایشون میگه یکی از بهترین تکنیک هایی که میتونه به تحریک اعصاب سمپاتیک کمک کنه، یعنی باعث هوشیاری بیشتر بدن بشه، تکنیک ویم هافه، تو تنفس کردن. یعنی که دم و بازدم های طولانی و پشت سر هم، این باعث هوشیاری بیشتر بدن میشه. و در نقطه مقابلش تکنیک باکس بریثینگه، یعنی 4 مرحله تنفس 4 شماره ای. تا 4 شماره شما دم انجام میدین. توی 4 شماره دمتون رو نگه میدارین و با 4 شماره بعدی بازدم انجام میدین. و بعد به اندازه 4 شماره صبر میکنید بین بازدمی که انجام دادید و دم بعدی، که این به تحریک اعصاب پاراسمپاتیک کمک میکنه. یعنی بدن شما رو در حالت آرامش بیشتری قرار میده. تکنیک دومی که ایشون معرفی میکنه ورزش کردن به صورت یک استاندارد روزانه و میگه حداقل زمانی که شما به عنوان یک برنامه روتین روزانه میتونید ورزش بکنید تا اضطرابتون رو کنترل کنید 10 دقیقه در روزه. یعنی اگر شما به صورت مداوم هر روزی 10 دقیقه یک فعالیت ورزشی رو انجام بدید، میتونید به اضطراب‌های روزانه خودتون خیلی بهتر غلبه کنید و اونا رو مدیریت کنید به نفع بهتر شدن زندگیتون. سومین تکنیکی که ایشون ارائه میده تکنیک سوشال کانکشنه، یعنی ارتباطات اجتماعی. شما فردی رو در زندگیتون داشته باشید که در پایان هر روز
به عنوان یک دوست، خانواده، پارتنر یا هر کسی که با شما در ارتباطه، یک نفر وجود داشته باشه که بتونید در پایان روز با اون صحبت کنید و راجع به اضطراب‌هاتون، نگرانی‌هاتون، خوشحالی‌هاتون باهاش صحبت کنید. و این باعث میشه زمانی که میخواین بخوابید، سطح استرس و هورمون‌هایی که باعث ایجاد اضطراب روزانه در شما شدن چندین لول کاهش پیدا کنه. حتی ایشون میاد به دنبالش به صورت خیلی خلاصه وارتر حالا براتون میگم. یه سری تکنیک های دیگر هم، یه سری روش ها هم حتی در نظر میگیره. میگه یعنی شما حتی اگر که تو سیستم خورد و خوراکتون هم یه سری اصلاحاتی انجام بدین، غذای کنسرو شده رو کنار بذارید، فست فود کنار بذارید، بیشتر غذای ارگانیک استفاده کنید، این هم به کنترل مدیریت اضطراب در شما کمک میکنه. یا همونطور که گفتم کارهایی مثل مدیتیشن که من کاملش رو توی چند تا ویدیوهای قبلی به صورت 7 اپیزود در کانال قرار دادم. یا جلوگیری کردن از تلمبار شدن کارهای روزانه، یعنی که شما سعی کنید که برنامه‌ریزی کنید، مثل چیزی که در ویدیو ژورنال نویسی گفتم، تا کارهایی رو که قراره هر روز انجام بشه توی اون روز انجام بشه و هی اینا روی همدیگه تلمبار نشن. و تمام این تکنیک‌های ساده میتونه به شما کمک کنه تا اون اضطراب و استرسایی که برای شما به وجود بیاد قابل مدیریت باشه. و شما زمانی که بتونید اضطرابتون رو مدیریت کنید، میتونید اسم اون رو بذارید اضطراب خوب، یعنی اضطرابی که وقتی به شما غلبه میکنه شما آگاهانه فکر میکنید که در قبال اون اضطراب چه کاری انجام بدید که به بهتر شدن زندگیتون به هر نحوی و در معرض خطر قرار نگرفتنتون کمک کنه. دوستان خوبم، ممنونم که تا اینجای ویدیو منو همراهی کردید و اگر که نظری دارید در مورد موضوع خاصی در کانال صحبت بشه، خوشحال میشم که در پایین همین ویدیو برای من کامنت بذارید.